اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قوم امیدوارم جور صحتمند و سلامت باشین. در هر جای که هستین خوشحال و بلیل باشم، همیشه خنده باشه. و امروز اولین روز عید الفطر است و ما موجود هستیم در کرانی رود پیش امام بارگاه و مسجد شهید بابا مزاری. و امروز در اینجا مجلس فاتحه خوانی و ختم قرآن کریم گرفته شده برای از او امواتی که دازی یک چند در پیش فوت کرده بودند و ناگفتنم نه که امروز نه فاتحه یا ختم قرآن مجید که است برای از او اموات گرفته شده و دست جمعی گرفته شده از طرف قومای پشی که 21 چنده یک جای که است امروز فاتحه را در اینجا دست جمعی گرفته و این بسیار بهترین اقدام است از طرف قوما که دست جمعی فاتحه گرفته و خوبی از دست جمعی فاتحه ای است که فاتحه زیاد گفته میشه و مردم کسته اذیت هم نمیشه، چون که اگر در مختلف منبرگاه بگیره یا در مختلف خانه ها بگیره بس مردم زیاد اذیت میشه، از اینج داونج بور از اون داونج بور. بس خوبیش همی است که اتر مجالس اگر گرفته میشه باید زیاد گرفته شونه، چون که وقت مردم هم کسته ضایع نمیشه و فاتحه هم زیاد خوانده میشه. دیگه بسیار یک قدم خوب است که از طرف قومای پشی گرفته شده و بازم برایشون بگم که 21 چنده امروز کسته فاتحه دست جمعی گرفته در مسجد و امام بارگاه شهید بابا مزاری واقع کرانی رود و در تعداد زیاد کسته قوما در اینجا فاتحه خواندو میا و بعضی از دوستا کسته قرآن هم میخوانه و روی داری کمره شما میگرنن که قوما در از مختلف جای کسته در اینجا فاتحه دیدو میا. بسیار قدم نیک است و دوستا اگر شما میخواین که مکمل ویدیو رو تو خونین بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب شما سابسکرایب کرده میتونین و مکمل ویدیو رو کسته تو کرده میتونین. قد از مو باشین تا آخرین انشالله از یاد شم نره وایس آف هزاره نیوز بله یوتیوب سابسکرایب کنین تاکه برنامه از ما را شما بیننده باشین. Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. شما سبسکرایب نکردید، کامنت از شما سبسکرایب
اللهم إن كانوا محسنين فلق بإحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم واغفر لهم اللهم اجعلهم عندك في علائمين واخلف على أهلهم في الغابرين وارحمهم وارحمهم وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين بلغنا الراحم والروح الباطن الحاضر الثواب الفاتحة مع الإخلاص والسلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من الآيات المباركات الكلام الحميد المجيد إلى روح مبارك رسول الله صلى الله عليه
والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين إلى أرواح الأموات الحاضرين السيمة إلى أرواح المرحومين المغفورين المنذورين بلغ أرواحهم جميعا ثواب الفاتحة مع الإخلاص والسلام إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم فلم يزدهم دعائي إلا فرارا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وإنك أنت التواب الرحيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين رحم الله لمن قرأ الفاتحة عن إخلاص ومع الصلوات ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظيم. رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الإخلاص
عليها الصلوات.